به نام خدای مهربان با عرض سلام دوستای عزیز، من عبدالله شمس هستم و امروز آمدیم که از یک جای فرهنگی که در شهر کابل موقعیت داره، یعنی سینما پارک، یک گزارش آماده بسازیم. قسمی که هفته های قبل دولت به این تصمیم شدن آقای امرالله صالح که باید از سینما پارک ویران شوه و در بدیل از او میخواین یک جای فرهنگی را ایجاد کنن که تا حال معلوم نیست که او جای فرهنگی چی است. و شب گذشته دولت آغاز کرد به ویرانی سینما پارک و با مخالفت های بیشتر از مردم و مخصوصا سینماگران افغان قرار گرفتن، که قسمی که گفته شد شب گذشته خانم سارا کریمی رئیس افغان فلم در اینجا آمده بودن و میخواستن که مانع ویرانی از این سینمای که چندین دهه در اینجا فعالیت انجام داده میخواستن مانع از این شون، اما پلیس کابل مانع اونا شدن و اونا را از اینجا اخراج کردن و کار ویرانیش هم آغاز کردن. و قسمی که شما هم در تصویر میبینین اینجا کاملا ویران شده و کارگرها همیال هم در جریان فعالیت هستن و این مکان هم میخواین که کاملا تخریب کنن و از بین ببرن. امروز آمدیم که ببینیم که مردم چی گفتنیای دارن و نظر مردم در این مورد چی است. سلام خود تقدیم همگی میکنم، چی داخل و خارج عزیزای قن. امروز بسیار جای خجالتگی و جای شرم است که یک سینمای تاریخی را از بین بردن که سینمای پارک باشه. دوران طالبایی کار کس نکرد، تخریب نکرد سینما را، اما امروز چطور باید شد که سینما را از بین ببرن؟ تفریح مردم را گرفتن، لبخند جوانا و طفلا را گرفتن. سینما خودش یک مکتب بزرگ است، انعکاس دهنده یک جامعه می باشه سینما. این رو من نمی فهم که روی کدام سیاست این سینما را از بین برده. سینمایی که مردم کابل به نامش آشناست تا که زنده هستند در یادشان هستند، اونمو علاقه مردم یک نفر لبخندش ازش بگیری یک قیامت است، خلاص. ایوازه که بر مردم خوشی بتین شما غم میتین. چقدر غم چکنیم اقا غمه؟ ما میخواییم لبخند بر روی اولادای وطن ما بیه. در شرایط دنیا را جنگ بود اما سینمایش از بین نرفت. سینمای خود سر پای خود داشت. حتی ایران که کشور اسلامی بود که خمینی صاحب در اون زمان سینما را بند نکرده. من نمیفهم که هیچ سیاست هم نفهمیدم که می سینما چی کرده بود. سینمایی که مثل مادر ما بود، طفل کلان شدیم در این سینما، شش ساله بودیم ما فیلم اینجا تماشا کردیم، بزرگای مملکت ما اینجا آمده، کسایی که سیاستمدار بوده و هسته فعلا. ما نمیفهمم که در این سینما کدام سیاستمدار البته کدام حادثه کده، چطور کمی تو تیر می شده همین سینما در یادش می آمده گفته تیزه می از بین ببره نمی سینمای پارک که اینجا والا دم جوانی خود ما بیادر گل قندم بیادر کدام فیلم خراب دیدیم. اسم ما صفی‌الله ثبات است، ما از بچه های قدیم شارنو هستم و اینجا بالاتر از او شاهنشاه موسیقی افغانستان احمد ظاهر مرحوم که من شاعر و آهنگسازش هستم اینجا کنسرت داده در این استیج. ما قدمگاه یک هنرمند قدر میکنیم، نه چپه. قدمگاه یک هنرمند دیگه ملک قدر میشه، اما اینجا چپه میشه. و اینجا ما آمدیم امروز شاهد از هستیم که یک بنای تاریخی ما تخریب میشه و بعض فرهنگی های ما آمدن اینجا صدا بلند کردن. او بیچاره در فکر ازی بودن که نظر به گفته امی بزرگای ما که میگه آزادی بیان است، شاید کس صدای ما را بشنوه، شاید کس انتقادای ما را بشنوه، شاید کس پیشنهادای ما را بشنوه. برعکس با اونا بسیار روی نادرست و روی غیر انسانی شد که ما توقع از اون نداشتیم. و به امید ازی که ما یک روز یک حداقل یک مملکت داشته باشیم که فریاد ما را کسی بشنوه، فریاد عدالت خواهانه ما را زمانی که ما صدا بالا میکنیم کسی باشه بر ما رای حلش بگویه. بیننده ها، دوستای عزیز، ما در داخل محوطه سینما داخل شدیم و این قسمت جایی است که قسمی که معلوم میشه جای تکت بوده، حتما قیمت تکت نوشته است، قیمت فی تکت 50 افغانی و از جا بیننده ها و علاقه‌مندان میرفتن داخل و فیلمی که مورد علاقه شان بوده میدیدن.
متاسفانه ما شما در کشوری هستیم که به جای اینکه از همچو کارهای فرهنگی حمایت شوه اما برعکس ویران میشه و تخریب میشه، بلکه در حالی که در کشورهای خارج بیشتر اکثریت درآمدشان از کارهای هنری و کارهای فیلمسازیشان است. خب میبینیم اینجا طرف داخل غرفه فامیلی نوشته است، رای فامیلی بودم و اینجا هم جایی است که فیلم تصاویر فیلم ها به نمایش گذاشته میشده که اون فیلم که دمو روز به نشر میرسه همون را تصویرش بند میکردن. داخل غرفه شدیم میبینیم که اینجا از چی وضعیت از چی قرار است. بسیار زیاد تخریب شده و دقیقا سالون که بیننده ها می آمدن و فیلم می دیدن امیجا بوده که فعلا کاملا به ویرانی کشانیده شده. خب دوستا و بیننده های عزیز، ای بود گزارش امروز که در مورد سینما پارک بود. امیدوار هستم که دولت به این مشکلات و به این اعتراضات مردم توجه بکنه و همچون جاهای فرهنگی را که مثل سینما پارک هستن از تخریبشان جلوگیری کنه. امیدوار هستم که مورد علاقه و پسند شما قرار گرفته باشه. اگر ویدیوی ما را و چینل ما را تا حال سابسکرایب نکردین، چینل ما را سابسکرایب کنین تا که از همچون ویدیوها بیشتر ما بتانیم بر شما تهیه کنیم. تا ویدیوی بعدی شما را به خداوند یکتا می سپارم. شاد، موفق و خوشبخت باشین. خداوند یار و نگهدارتان.